پاکستان رو دیدید ارتشش چقدر توش مهمه؟ ارتشش انقدر قویه که من فکر میکردم اینا لابد یه جنگ شاخی کردن، یه فتح الفتوحی کردن، پیروز شدن که بعد ارتش قدرت رو قبضه کرده و دیگه ول نکرده. بعد رفتم دیدم هیچ کیو. اصلا داستان قدرت گرفتن ارتش پاکستان با یه پیروزی شکوهمند شروع نمیشه که هیچ، با یک شکست مهیب شروع شده. واقعا هم عجیبن غریبا هم مهمه به خاطر اینکه این فقط یک کنجکاوی تاریخی نیست، برای ما مهمه و جالبه که بدونیم که چی میشه که نظامی ها یه بخش بزرگی از قدرت رو در یک کشوری میگیرن. میبینیم که در سناریوهایی که ممکنه در آینده نزدیک جلو ایران باشه اینم هست. درباره اینم صحبت میکنم، ما سناریوهای دیگر هم صحبت کردیم و من اطلاعم نسبت بهش خیلی کم بود، برای همین تصمیم گرفتیم ببینیم این چه شکلیه، چی میشه که اینطوری میشه. بعد وقتی که دیپ استیت، دولت عمیق، دولت پنهان میگن، اون هستش نظامی باشه، اصلا انتظار چی رو باید داشت؟ چطوری میشه از اون وضعیت خارج شد؟ چون دیپ استیت که مهمه دیگه، اونی که موندگاره دیپ استیت، ریگ کف جوب دیپ استیت که همه چی بالا پایین حکومت‌ها ممکنه عوض شه، قانون اساسی ممکنه بازنویسی بشه، ولی اون هسته قدرت ممکنه که قدرتش رو همچنان از دست نده. حالا اون اگه نظامی باشه چی میشه؟ جاهای دیگه‌ای که اینطوری بوده چطوری شده؟ پاکستان رو از نزدیکتر می‌بینیم که دربارش قبلا هم صحبت کردیم، ولی جاهای دیگه هم هست، مصر هم هست، میانمار هم شبیه همین، قدرت رو نظامی‌ها گرفتن و دیگه موندن که موندن. و از اون طرف یه نمونه‌های دیگه هم هست از کشورهایی که نظامی‌ها قدرت رو گرفتن دستشون و موندن تا یه جایی که دیگه قدرت از دستشون در اومده، مثل کره جنوبی که اونم یه خورده داستانش الان برای ما آشناست چون قبلا دربارش صحبت کردیم، مثل شیلی، مثل آرژانتین. در ادامه این ویدیوهای دوران جنگمون، در این ویدیو میریم سراغ دو تا از آشناهای قدیمی خودمون، کره و پاکستان، ببینیم که داستان اینا از این نظر چیه، از این نظری که قدرت سیاسی در داخل کشور افتاده دست نظامی‌ها. اول بریم سراغ پاکستان. چرا میگیم پاکستان ارتشش خیلی قویه؟ کشور هنوز 80 سالش نشده 3 بار کودتا کردن توش، یه بار ارتش نخست وزیر رو اعدام کرده. امروز هم داریم میبینیم وقتی میگن پاکستان میانجیگری بین ایران و آمریکا میکنه، اسم ارتشیاشونه که هی میاد، اسم فرمانده ارتشه که میاد. و قدرت گرفتن این ارتش همونطور که گفتم از پس یک شکست بزرگی شروع شده. 1971 پاکستان بزرگترین شکست نظامی تاریخش رو تجربه میکنه، کشور نصف میشه، تجزیه میشه، در واقع پاکستان شرقی جدا میشه، میشه بنگلادش. خیلی هم جنگ بزرگی، 90,000 اسیر میدن در بزرگترین تسلیم نظامی بعد از جنگ جهانی دوم. و خب من باشم اینطوری فکر میکنم که نهادی که همچین فاجعه ای رو ساخته، اون ارتشی که یه همچین شکستی خورده، باید بره تو سایه دیگه، ضعیف و شکننده و خسته بره بشینه به ترمیم خودش مشغول باشه. اما در پاکستان ارتش نه تنها کنار نرفت، اصلا شکست رو گردن نگرفت. شکست چی؟ اصلا فاز پیروزی برداشتن، تیتر زدن در روزنامه‌ها که پیروزی در همه جبهه‌ها، روایت فتح دادن از این شکست. چطوری؟ گفتن که ما همین که اینو نگه داشتیم هنر کردیم، همین که فقط پاکستان شرقی جدا شده یعنی ما بردیم، چون هند میخواست همه پاکستان رو بگیره. به جای اینکه بگن ما اون ارتشی هستیم که پاکستان شرقی رو از دست داد، گفتن ما اون ارتشی هستیم که پاکستان غربی رو حفظ کرد. این شد روایت فتح ارتش پاکستان. بعد همین ارتش 6 سال بعد کودتا کرد، 10 سال بعد دیگه هم سیاست و هم اقتصاد کشور رو گرفت دستش و امروز نزدیک 60 سال بعد از اون شکست بزرگترین زمینداره در پاکستان. صنعت سیمان دستشه، بانک دستشه، بیمه دستشه، خطوط هوایی دستشه، فرمانده ارتش قدرتی داره بیشتر از نخست وزیر منتخب. فرمانده ارتش عوض میشه، پشتبند سفرهای خارجی جابجا میشن، روزنامه‌ها تحلیل مینویسن در آمریکا، در هند. فرمانده ارتش نه دولت. اینا نشون میده که اون جایگاه قدرتش زیاده. چطوری ممکن شده این؟ چطوریه که فرمانده ارتش از رئیس دولت قدرتمندتره؟ چطوریه که با وجود شکست سقوط نمیکنه، از بحران قوی تر در میاد؟ بریم ببینیم ارتش پاکستان اصلا چطوری شروع شده. چون پاکستان جمهوری اسلامی هم هست، انتخابات داره، رو کاغذ دموکراسی داره، پارلمان داره، حزب داره، منتها اینا روی کاره. دیپ استیت یه جای دیگه، زیر این سطح یه سیستم دیگری کار میکنه که در واقع اونی که داره تعیین میکنه که این بازی انتخابات جمهوری و اینا رو
تا کجا باید جدی گرفت. اونه که سقف میذاره، حد میذاره برای دموکراسی. شکل حکمرانی رو در واقع اون دیپ استیتش تعیین میکنه. یک سیستمی که مرکزش ستاد فرمانده کل ارتش، GHQ General Headquarters. وظیفه رسمیش اینه که فرماندهی نظامی بکنه، برنامه‌ریزی دفاعی بکنه، نیروهای مسلح رو مدیریت کنه، در برابر تهدیدات خارجی آمادگی ایجاد بکنه. تعریف رسمیش ارتش نهاد نظامی حرفه‌ای قرار زیر نظر دولت کار بکنه، ولی در عمل حتی ظاهر کارم نشون میده که این ارتشی نیست که زیر نظر دولت کار بکنه. پایتخت پاکستان اسلام آباده، اصلا دولت در اسلام آباد مستقره، ولی ارتش مقر فرماندهیش راولپندیه. نشونه مهمه. این تصمیمات مهم نه تنها خارج از دولت، اصلا خارج از مرکز دولت، خارج از پایتخت گرفته میشه. از کجا این طراحی نهاد اومده؟ این مثل تقریبا همه چیز دیگه در شبه قاره میراث امپراتوری بریتانیاست. مستقیما از ارتش بریتانیای هند به ارث رسیده. ارتش پاکستان هم نظم و سلسله مراتب و فرهنگ سازمانی و ایناش همش یادگار دوران استعماره. میدونیم دیگه اون چیزی که الان شده هند و پاکستان و بنگلادش و اینا کمتر از 100 سال پیش همش با هم هند بود و مستعمره بریتانیا بود. بعد که در 1947 پاکستان استقلال پیدا کرد، جدا شد، یه دولت ضعیفی داشت و به خاطر اون نحوه تأسیسش هم همیشه احساس خطر داشت، چون از هند جدا شده بود و هند بزرگتر بود و پرجمعیت‌تر بود و قوی‌تر بود. این یک خلایی درست کرد در پاکستان. کشوری جدا شده، دولت میخواد، نهاد دولت و بوروکراسی و دیوان و اینا نداره، سیاستمدارا نمیتونن خلای قدرت رو پر کنن، ولی ارتش میتونه، چون ارتش داره، ارتشش نظام داره، سیستم داره، تشکیلات داره. اینطوری ارتش قدرت رو به دست گرفت و بعد در 3 قدم فیلی برداشت، 3 گام بزرگ تبدیل کرد این قدرت رو که موقع گرفت به یک دستاورد دائمی. نهایتا یه ساختاری درست کرد که دیگه جاش سفت باشه، بزرگترین شکست‌های نظامی هم نتونن حذفش کنن. تو این 3 مرحله اول خلأ نهادی رو پر کرد، بعد این وضعیت موقت رو تبدیل کرد به یک وضعیت دائمی و آخرش هم اصلا قدرت غیر رسمی رو کرد قانونی که دیگه حرفی هم توش نباشه. 3 مرحله تو در تو، هر کدومشون پاسخی به محدودیت مرحله قبلی. مرحله اولش خیلی واضحه، خلأ نهادی بود. پاکستان وقتی کشور شد خیلی شرطش از هند سخت تر بود. حزب نداشت، دولت نداشت، از صفر باید میساخت. 10 سال بعد از تأسیس قانون اساسی نداشت، سیاستمداری که تجربه حکومت داری داشته باشه نداشت. اونایشون که کار سیاسی کرده بودن مبارزه برای استقلال کرده بودن، کشورداری نکرده بودن. بر همینه که دولت درست کردن براشون سخت بود و در نتیجه وقتی که هنوز دولت نداشتن ارتش داشتن، ارتش قوی که گفتم یادگار دوران استعمار بود. این طبعا شد اون نهادی که خلأ رو پر میکنه. خود ارتش شد. این اینطوری نبود که مثلا بگیم یه سرهنگ زرنگی قدرت رو گرفت دستش، یک نظامی شاخی اومد. نه، مثل قذافی نبود. اگه مثل قذافی بود بعد از اینکه قذافی رفت مثلا، یعنی بعد از اینکه اون نفر میمرد سیستم هم میافتاد، ولی اینطوری نیست. در پاکستان وقتی مثلا ضیاءالحق کشته میشه ارتش یه روز هم متوقف نمیشه. این تفاوت مهمیه. سیستمش استرانگمن نیست، رهبر قدرتمند نیست که بمیره قدرتش هم بره. نهاد رهبرشو خاک میکنه، خودش ادامه میده. نهاد بود در پاکستان که قدرت رو گرفت. خلأ بود، نهاد آماده هم بود. نهاد آماده بهانه هم داشت، توجیه هم داشت که بیاد جلو. میگفت هند تهدید دائمی ماست. ما اصلا پاکستان هویتش، موجودیتش در تمایز با هند تعریف شده دیگه. ما پاکستانیم، سرزمین پاک ها در مقابل هندوها. سخت پاکستان رو تعریف کنی که چه کشوریه بدون اینکه اسم هند رو بیاری، نمیشه. سیاست خارجی، سیاست داخلیش، اتحادهای اقتصادی و سیاسیش، همه چی به واسطه اون دیگری تعریف میشن که خیلی شبیه خودشه ولی دینش فرق میکنه. مسلماناشون تقریبا مثلا شدن پاکستان تقریبا دیگه. حالا تعریف کردیم، داستان شکل گرفتن پاکستان رو تعریف کردیم. پس خلأ بود، نهاد ارتش هم آماده بود. بعد از استقلال هم خیلی زود جنگ شد. و تو جنگ کی میاد بالا؟ کدوم نهادی که میاد بالا قدرت میگیره، توجیه میشه قدرت داشتنش؟ ارتش دیگه، نهاد پاسدار هویت پاکستان. از این نظر در واقع آینده پاکستان رو همون جنگ کشمیر تعیین کرد. هند تهدید بود،
تهدیدش واقعی شد، تهدیدی که خیلی بیشتر از یه واقعیت نظامی بود. اصلا ذهن نخبگان پاکستانی خیلیاشون اینطوری بود که آقا هندی‌ها این تقسیم رو قبول نکردن، از نظر اونا جدا شدن ما مشروع نیست، در حالی که ما مسلمونیم، ما میخوایم جدا باشیم، میخوایم یک کشور دیگه‌ای باشیم. و وقتی نگاهینه طبیعتا خب همسایه‌ها رقیب نیستن، داریم نمیگیم هند و پاکستان دو همسایه‌ای هستن که رقیب همن، نه، تجسم تضاد وجودی ان برای هم دیگه. واسه پاکستان هند همسایه نیست که بره باهاش صلح بکنه. سیاستمدار پاکستانی وقتی فکر کنه هندی‌ها هیچ وقت این دو قسمت شدن و نپذیرفتن، خودش هم فیگور نظامی میگیره، امنیتی میگیره. 70% بودجه میره برای نظامی ها، برای ارتش. از همون اول اقتصاد اصلا به نفع ارتش تعریف میشه. تفاوت داره دیگه، تفاوتش معلومه. در کشورهای دیگه ارتش ابزار دفاعیه که در دست دولته، در دست حکومت. در پاکستان اصلا ارتش دلیل وجودی دولت بهش وابسته است. طبعا تو این کشور تفنگ و اسلحه از توسعه مهمتر میشه. برای این حکومت همه چی امنیتیه، هر مخالفت داخلی، هر اعتراض سیاسی، هر درخواست اختیارات و خودمختاری بیشتر، حتی هر نقد اقتصادی، همه چی رو میگفتن کار هنده. دیگه بین مخالفت داخلی و دشمن خارجی مرزی نیست. ارتش هم نگهبان مرزها فقط نیست. وقتی مخالف سیاسی میشه، اقدام علیه امنیت ملی، سازمان نظامی هم میگه پس هر مخالفتی از سمت دشمنه و با دشمن هم ما برخورد کنیم. ارتش باید برخورد کنه دیگه. تا یه مدتی تو پاکستان نقش ارتش داوری سیاسی در بحران ها، میاد دخالت میکنه، بحران رو جمع میکنه. سیاستمدار بعضی وقتا خودشون میگن بیاد یه هولی بده کار ما راه بیفته، لابد بعدش برمیگرده پادگان دیگه. ولی بر نمیگرده. سیاسیان نمیتونن کنترل کنن، دولت ها میافتن، نخست وزیر میاد، نخست وزیر میره. آخر دهه 50 به یه بنبستی میرسن. یه رئیس جمهوری دارن به نام اسکندر میرزا، رابطش خیلی هم با ایران خوبه، با شاه خوبه، دو تا همسرش هر دو هم ایرانی بودن، آخرش هم شاه عبدالعظیم دفنه. ایشون خودش هم به ارتش قدرت بیشتر میده، حکومت نظامی اعلام میکنه اینا، ولی ارتش میزنتش کنار. یعنی دیگه علنا میگن این دموکراسی و اینا تو پاکستان جواب نمیده. ما وقتی اینطوری تهدید خارجی داریم اینا، ارتش نمیتونه فقط داور باشه در منازعات بیاد وسط. این چرخه اونجا شروع میشه. دولت ضعیفه، ارتش باید دخالت کنه. ارتش که دخالت میکنه، دولت ضعیف‌تر میشه. دولت که ضعیف میشه، ارتش باید دخالت کنه، بیشتر دخالت میکنه، هی تکرار میشه. شکل عوض میکنه ولی منطقش ثابت میمونه، میشه الگوی دائمی. دیگه ارتش اینطور نیست که بیاد نظم برقرار کنه بره پادگان. یه اپیزود نیست حضور ارتش، مدلی که مثلا توی کودتاهای آمریکای لاتین دهه 60 و 70 و اینا مثلا دیدیم. تو پاکستان اصلا کل سریال همینه. بعد با این تنش دائمی با هند، تهدید وجودی، با این هویتی که در تقابل با هند تعریف شده، ارتش دیگه نقش داور نداره، نقش والد داره، نقش ناظر دائمی داره که همیشه بالای سر سیاست، نه که فقط وقت بحران بیاد، همیشه از بالا داره نگاه میکنه، مواظب هر وقت خودش احساس نیاز کنه، نه وقتی که لازم باشه و صداش کنن. هر وقت خودش تشخیص بده میاد و دخالت میکنه. نمونه یه جایی یه وقتی دولت منتخب پاکستان به این نتیجه میرسه که بریم تنش رو با هند کم کنیم. نواز شریف میره مراسم تحلیف نخست وزیر هند شرکت میکنه، دیدار مستقیم دارن، قرارداد میبندن اینا. ارتش اینو نمیپسنده و میاد میزنه به هم، تنش درست میکنه، میره برای درگیری نظامی. یعنی ارتش مستقیم سیاست خارجی دولت منتخب رو نقض میکنه، میبره زیر سوال حتی بدون اطلاع نخست وزیر. یعنی آخرش نخست وزیر پاکستان، نخست وزیر یک کشور اتمی، برای اینکه بتونه این بحرانی رو که ارتش کشورش درست کرده حل بکنه، میره کلینتون رو از آمریکا میاره میانجیگری کنه. دیگه یعنی تو قدرتی نداری دیگه، قدرت هر جا هست دست نخست وزیر نیست. بعد همین اختلافات بالا میگیره، آخرش پرویز مشرف کودتا میکنه، نخست وزیر رو میذاره کنار، رابطه با هندم برمیگرده به وضعیت قبلی، همونطوری که ارتش صلاح داده بود باشه. هیچ اعلام رسمی نکرد ارتش که بگه که ما با این سیاست مخالفیم، ولی همه میدونستن کی مخالفه و کی میل خودش رو پیش برده. سقف بازی رو ارتش تعریف کرده بود. بعد این قدرت غیر رسمی رو که در عمل تثبیت کرده بود، یه راهی پیدا کردن که تو قانونم بیارن، یه متممی به قانون اساسی دادن که رئیس جمهور میتونه مجلس رو منحل کنه. در ظاهر به ارتش ربطی نداره، ولی در عمل داره این اختیار رو به رئیس جمهورای میده که بیشترشون نزدیکن به ارتش. در دهه 90 همینطوری 4 بار نخست وزیر رو انداختن، خیلی قانونی، بدون توپ و تفنگ.
یا اومدن یه شورای سه‌گانه‌ای درست کردن، توش گفتن رئیس جمهور بشینه، نخست وزیر بشینه، فرمانده ارتش هم کنار اینا بشین، تصمیمای مهمو در این شورای سران 3 نفره باید بگیرن. یعنی دیگه رو کاغذ هم اگر دموکراسی باشه خیلی واضحه که تو این نظام تصمیم‌های مهم داره با نظر نظامی‌ها گرفته میشه. الان دیگه طبق قانون. مرحله بعد وقتی بود که ارتش اومد با اسلام هم پیوند خورد. ما توی ویدیو پاکستان دیدیم در دوره ضیاءالحق رفت سمت اسلامی کردن و مدارس مذهبی و اینا. اینم برای ارتش خوب بود، هم به خاطر اینکه تضاد با هند رو تشدید میکرد این تاکید دینی، و همین که در جنگ افغانستان با شوروی ارتش پاکستان به عنوان سپاه اسلام وارد عمل شد و یه لایه ایدئولوژیک هم پیدا کرد. دیگه اینا وقتیه که شما کم کم میبینید تو پاکستان ارتشی بودن یه شغل نیست، یک طبقه اجتماعی. ارتشیا جدا از بقیه جامعه زندگی کنن، شهرک‌های اختصاصی خودشون دارن، مدرسه جدا دارن، بیمارستان جدا دارن، مراکز رفاهیشون جداست، تو خودشون ازدواج میکنن، پسراشون هم ارتشی میشن، موروثی میشه. یعنی خیلی اتفاقا متناسب با نظام سنتی کاستی در شبه قاره هند. یه همچین نهادی وقتی طبقه بشه دیگه واقعا معلومه که این از قدرت پیاده نخواهد شد. برای چی بیاد پایین؟ خروج از قدرت دیگه اصلا تصمیم اداری نیست که یه خودکشی طبقاتیه. هیچ طبقه خودشو نمیکشه، فرشو از زیر پای خودش نمیکشه که. اونم طبقه‌ای که بجز قدرت و ایدئولوژی و اینها قدرت اقتصادی بزرگی هم هست دیگه. ارتش پاکستان بجز بودجه دولتی که یه سهم بزرگیش رو میگیره، راهی پیدا کرده که از جاهای دیگه هم پول در بیاره. از کجا؟ از عربستان بگیره، نیرو بفرسته برای مثلا حفظ امنیت داخلی عربستان، اینا عربستان پول بده بهش. از آمریکا پول بگیره، بگه در افغانستان خطر کمونیسم و اینا هست، از آمریکا پول بگیره. یعنی ارتش پاکستان، نه دولت پاکستان، ارتش رفته تو بیزنس امنیتی نظامی. همکاری متعارف هم نیست که اینا یه کاری بکنن پولش بره تو خزانه بعد دولت هزینه کنه، نه، پول مستقیم میرسه به ارتش. حتی یه توافق 3 جانبه‌ای دارن با آمریکا و عربستان، یعنی آمریکا اصلا میانجیگری کرده که اینا به عربستان سرویس نظامی میدن، از اون طرف عربستان هزینه خرید تسلیحات ارتش پاکستان میده. یعنی عربستان پول به ارتش میده، در واقع ارتش هم سرویس به عربستان میده. توان نظامی ارتش به جای اینکه ابزار دفاعی کشور باشه، وسیله کسب درآمد شد برای خود ارتش. بیزنسی هم هست که هم در جنگ سرد بازار داشت براشون، هم در اشغال افغانستان داشت، هم در جنگ علیه ترور دوران بوش و اوباما و اینا داشت. یک منبع درآمد پایدار بود برای ارتش، فرصت شغلی برای کادرای نظامی درست بشه، شبکه نفوذ سیاسی و اقتصادیشون رو بزرگ کنن، کم کم نهادهای رسمی اقتصادی درست کنن. بزرگترین شرکت‌های پاکستان خیلیاشون شرکت‌های یه جوری وابسته به ارتش هستن، یعنی ادارهشون دست افسران ارتشه. رو کاغذ ممکنه به نظر بیاد بعضیشون به نهادهای دولتی وابستن، ولی در عمل دارن از منابع عمومی استفاده میکنن، از تجهیزات دولتی، از نیروی کار عمومی استفاده میکنن برای پروژه های تجاری که سودش میره به جیب ارتش، به خزانه دولت نمیره. بنیادایی درست میکنن، به عنوان نهاد خصوصی ثبت میکنن، مدیراشون بازنشسته های خود ارتشن. حالا بازنشسته که میگه یعنی نه اینکه از ارتش اومدن بیرون، چون بازنشستگی براشون این نیست که تو بازنشسته میشی میری مثلا، نه، بازنشسته میشی از این اتاق می اتاق دیگه، بیزنس رو ادامه میدی. بیزنسی که در ظاهر خصوصیه، در نتیجه نه حسابرسی دولتی میشه، نه پارلمان روش نظارت داره، ولی بزرگه، عظیمه و در واقع هم خصوصی نیست، در واقع یه جوری مال نهاد نظامیه. میگم بنیاد فوجی 60% بازار کود شیمیایی پاکستان دستشه. این قدرت قیمت گذاری داره در یه بازاری که برای کشاورزی حیاتیه. سیمان، داروسازی، تولیدات غذایی، بانکداری، بیمه، فناوری اطلاعات، خطوط هوایی، آژانس‌های مسافرتی. هر جای نهاد غیر نظامی ناکارآمدی نشون میده، ارتش ساختار موازی میسازه میشینه به جاش. راهن پاکستان کند مشکل داره، ارتش وارد میشه با حمایت دولت، یعنی با پول دولت دیگه، گاز یارانه‌ای و نمیدونم زمین مجانی و معافیت مالیاتی و اینا کار میکنه. بعد اگه ضرر هم بده دولت نهایتا میاد نجاتش بده. در واقع همش برای جامعه هزینه است دیگه، هم برای جامعه هزینه است، هم برای خود ارتش هزینه است. انحصار درست میکنه توی بازار، رقابت از بین میره، بخش خصوصی انگیزه سرمایه گذاری نداره. نمیشه با یه نهادی رقابت کنی که تفنگ داره، نفوذ سیاسی داره، رانت اطلاعاتی داره. در واقع بیزنس نمیشه، بخش خصوصی نمیتونه وجود داشته باشه توی خیلی از این سکتورها.
و ارتش هم ضربه میخوره. وقتی افسرهای ارشد بشن مدیر کارخونه سیمان و کارخونه کود و فلانا، تمرکزشون از وظیفه اصلی برداشته میشه. ترفیع نظامی هم اگه دارن میگن بر اساس اینی که حالا چقدر وفادارن، چقدر میتونن به اون پستایی که مثلا سودآوره برسن. ارتشی که تو کار بیزنس وارد شده معلومه که دیگه نه بیزنسش خوبه نه ارتشش کارهای ارتشی و نظامی رو خوب میتونه انجام بده. ولی این اتفاق در پاکستان همونطور که گفتم مرحله به مرحله اتفاق افتاد و این مرحله هاش هم خیلی زمانبندی خوبی داشت. خیلی برای ارتش خوب شد، خیلی خوش شانس بود از این نظر. وقتی که پاکستان تجزیه شد، ارتش عملاً اون مرحله داور رو رد کرده بود. بنیادهای اقتصادی موازیش شروع کرده بودن کار کردن، ائتلافایی با نخبگان فئودال و تجارت و اینا ساخته بود. یعنی اون مرحله رو رد کرده بود که بخواد با شکست خوردن در جنگ برگرده به پادگان. چون خیلی مهمه، بحران نظامی میتونه منجر به سقوط بشه به شرطی که نهاد نظامی هنوز قفل نشده باشه، به مرحله قفل نهادی اصطلاحا نرسیده باشه. اگر جاگیر شده باشه در قدرت و قفل شده باشه، دیگه حتی شکست فاجعه بارم بخوره یه تعدیلی درست میکنه، یه تغییر ساختار نمیاد ازش. اینا دیگه ممکنه تو پادگان بر نگردن اگه اون مرحله رو رد کرده باشه. شکست 1971 و تجزیه پاکستان نتیجهش یک بازآرایی در اون سیستمی شد. شکست نقطه عطف بود، ولی نقطه عطفی شد که حاکم رو اتفاقا از یه حاکم نظامی تبدیل کرد کاملا به یک نهاد حاکم. نهادی که با بازیگران ذی‌نفع دیگه هم ائتلاف داره، جبهه درست میکنه، بخشایی از نخبگان غیر نظامی هم از این وضعیت سود میبرن، چه زمیندارای بزرگ، چه تاجرها، چه حتی بعضی از سیاستمدارا. در مقابل اینا در نتیجه در مقابلش سکوت میکنن یا حتی استقبال میکنن که ارتش بیاد رقیبای سیاسیشونو بزنه کنار، حذف بکنه. در نتیجه پاکستان ارتشش میشه فصل الخطاب. دو تا حزب اصلی پاکستان به جای اینکه علیه مداخله ارتش متحد بشن، معمولاً برای تو رقابتشون با همدیگه یکیشون میره به ارتش نزدیکتر میشه، تکیه میکنه به ارتش. هر بار یکی سقوط میکنه اون یکی خوشحال میشه، متوجه نمیشه که داره سیستمی تقویت میشه که بعدا خودش رو هم ممکنه حذف بکنه. و اینجاست که تفاوت میبینیم بین یک کشوری مثل پاکستان و یک کشوری مثل کره جنوبی. به خاطر اینکه اون چیزی که در پاکستان ساخته شده، اتفاقی در پاکستان افتاد، سرنوشت محتوم نیست برای کشورهایی که درگیر نهاد نظامی هستن. بعضیا با اینکه ارتش توشون طولانی مدت در قدرت هست، از این وضع در میان، برمیگرده ارتششون پادگان. من فکر میکردم برای اینکه مثلا اینو بخوایم توضیح بدیم، تصویری که فکر کردم خوب استفاده کنیم تصویر آرمیچره. آرمیچر میگه از اینایی که توی موتور هست و ژنراتور هست و اینا، کارش اینه که ورودیای پراکنده از سیمپیچای مختلف رو بگیره، تبدیل کنه به یک خروجی واحد پیوسته‌ای. 3 تا سیمپیچ فرض کن داریم که اینا میدان مغناطیسی درست میکنن، یه محوری رو که وسطشونه میخوام بچرخونن. شما اگه یه سیمپیچ داشتی، یه نیروی ضربه‌ای درست میکرد دیگه، ضربه‌ای میزد. وقتی 3 تا سیمپیچ داری، اینا 3 تا در جهت‌های مختلف دارن نیرو وارد میکنن، وقت از تناوب اینا پیوستگی به وجود میاد، یک نیروی واحد پیوسته درست میشه، منتقل میشه به اون محور. تو پاکستان همینطوری که تا حالا دیدیم، این 3 تا چیزی که دیدیم هر کدوم یه سیمپیچن. نقش سیاسی نظامی ارتش یه سیمپیچه، اون اسلامی سازی در کنار روایت دشمنی با هند یه سیمپیچه، این امپراتوری اقتصادی که ارتش داره یه سیمپیچه. و این سیمپیچا هر کدوم با یک تریگری ممکنه اوج بگیرن، ممکنه سرعتشون کمتر بشه، ولی نهایتاً یه کاری میکنن که اون محور وسط، قدرت ارتش، همینطوری بچرخه، چون سیمپیچا دور همین بسته شدن. نیرویی که تولید میکنن از طریق این محوره که منتقل میشه به سیاست. یکیشون که داره از اوج میاد پایین، اون یکی میره بالا. نظام بدون توقف میچرخه. نهایتاً از با هم کار کردن اینا یه آرمیچری درست میشه که شکستنش سخته. ولی گفتم این سرنوشت محتوم همه نیست دیگه. بعضیا پاکستان نمیشن. از همین مدل آرمیچر اگه بخوایم استفاده بکنیم، چی میشه که فرق میکنه؟ آیا 3 تا سیمپیچون ندارن یا سیمپیچشون یه جای دیگه بسته است، یا چطوری میشه اینو توضیح داد؟ بریم داستان کره رو اول ببینیم، بعد به این آرمیچرش برمیگردیم. کره داستانش ارتشیه که برگشته به پادگان، ارتش قدرتمندی که از دنیای سیاست رفته بیرون. چرا؟
باز من دوباره اینجا هم اشتباه میکردم. من فکر میکردم که خب اپوزیسیون کره انقدر قوی شده، اعتراضات انقدر گسترده شده که نتونستن مقاومت بکنن، هزینه سرکوب از فایده سرکوب مثلا بیشتر شد. ولی دیدم یه مشکلی داره این، چون در پاکستان هم اپوزیسیون بارها شده که قوی شده، اعتراضات گسترده بارها اتفاق افتاده، هزینه سرکوب خیلی وقتا خیلی رفته بالا ولی ارتش هزینه رو داده و قدرت رو نگه داشته. یعنی اعتراض، اپوزیسیون، حتی بالا رفتن هزینه سرکوب ممکنه که نتونه ارتش مستقر رو عقب بزنه اگر از یه مراحلی رد شده باشه. پس مسئله به نظر میرسه اونطوری که در کره دیدیم راه حلش در سیاست توی خیابون و سیاست روزمره نبوده، یه جای دیگه بوده. مثلا در ساختار اقتصاد بوده، مثلا در این که اقتصاد نیروی نظامی به چی وابسته است؟ به بودجه داخلی وابسته است یا نه گره خورده به بازارهای جهانی؟ اگر نهاد بتونه بدون سرمایه خارجی زندگی بمونه، خب خیلی دلیلی برای عقب نشینی نداره. تا وقتی که به درآمدش خدشه‌ای وارد نشه، خب وای میسه میجنگه لابد دیگه. اما یه نهادی که بقاش به بیرون گره خورده باشه ممکنه که دیر یا زود بالاخره قواعد بازی بین المللی رو مجبور بشه بپذیره. اینا از جمله چیزایی که ما تو کره میبینیم، چون اول داستانشون مشترکه. نیروی نظامی وارد سیاست میشه و برای مدت طولانی قدرت اول کشوره. در کره هم ژنرال پارک 1961 با کودتا قدرت رو میگیره. یه روز صبح با 3000 تا سرباز راه میافتن، دولت غیر نظامی رو میذارن کنار بدون مقاومت جدی. زور نشده رادیو رو گرفتن، غروب کنترل کل کره جنوبی دستشون و تا 25 سالم میمونه. اقتصاد رو شکل میده، چند نسل از رهبران رو تربیت میکنه، ساختار طبقه نخبه کره رو از بنیان عوض میکنه. خیلی شبیه پاکستان، خیلی شبیه خیلی کشورهای دیگه در دهه 60. یه ارتشی که میاد قدرت رو میگیره و میمونه. در کره ولی 32 سال بعد از اون کودتا اولین رئیس جمهور غیر نظامی به قدرت میرسه. چند سال بعدش هم 2 از رئیس جمهورای نظامی سابق رو دادگاهی میکنن. یکیشون اصلا محکوم به اعدام میشه، یکیشون به 22 سال زندان محکوم میشه. تصویر دادگاه ژنرالی که زمانی کل کشور دستش بوده حالا در لباس متهم نشسته در برابر قاضی، این تصویریه که هنوز بر پاکستان قفله، هنوز بر پاکستان دیده نشده این. ولی در کره اتفاق افتاد و ارتشی که برای 2 نسل قدرت کشور دستش بود برگشت به پادگان. و مهمتر از این که برگشت این بود که برگشت، یعنی دوباره ما ندیدیم ارتش کره برگرده به صحنه سیاست، حداقل تا امروز. چرا اینطوری شد؟ چطور اینطوری شد که یک کشوری از 61 تا 87 در سلطه ارتش بود، 2 بار کودتا شده بود توش، یک کشتار شهری بزرگ، کشتار گوانگجو رو از سر گذرونده بود، چطوری شد همون ارتش یه دهه بعد رفت تو پادگان، قفل نهادیش باز شد اصطلاحاً؟ تو پاکستان که دنبال علت ماندگاری بودیم، در کره دنبال علت رفتنیم دیگه. اول ببینیم چطوری اومد. چون یک بخشی از تفاوت کره با پاکستان اصلاً از همون نقطه ورودشون شروع میشه، در حالی که اگه همون موقع دهه 60 نگاه می‌کردی تفاوتش تفاوت مهمی نبود، ولی 20 سال بعد تعیین کننده شد. کره کشور تازه از استعمار بیرون اومده بود، مثل پاکستان از استعمار ژاپن در اومده بود. نهادهای سیاسی ضعیف بودن، تجربه حکمرانی خیلی محدودی داشتن، تهدید خارجی وجود داشت، کره شمالی کمونیست بالا سرشون بود، اقتصادشون ویران بود، ولی ارتش آماده استعماری نداشت. ژاپنی‌ها نذاشته بودن که کره اصلا در سطح بالای فرماندهی ارتش امپراتوری ژاپن کره‌ای بیاد. بر همین وقتی ژاپن رفت، کره اصلا ارتش حرفه‌ای منسجم نداشت، باید این رو هم از صفر میساخت و اینو به کمک آمریکا ساخت. بعد از جنگ کره مخصوصا آمریکایی‌ها اومدن در ساختن این ارتش کمک کردن. پس نقطه شروع فرق داره. در پاکستان نهاد نظامی ساخته شده بود، ادامه پیدا کرد از دوره استعمار بریتانیا و نشست در خلأ سیاسی. در کره نهاد نظامی خودش هم همزمان با دولت ساخته شده بود و البته زیر چتر آمریکا. تا 61 هم کره دولت غیر نظامی داشت، بعد دیگه ولی ضعیف و فاسد و بی‌اعتبار و اینا شدن و اقتصادم داغون بود و اعتراضات دانشجویی هم بود و خلأ وجود داشت و کودتا هم با همون منطق پاکستان اومد که آره سیاسی‌ها نمیتونن نظم برقرار کنن، کشور نظم میخواد، تهدید کره شمالی واقعی، مدیریت قوی لازم داریم برای توسعه اقتصادی. تقریبا کلمه به کلمه شبیه چیزایی که تو کودتای پاکستان میگفتن. 3 سال قبل از کره در پاکستان هم که ایوب خان کودتا کرد همین حرفا رو میزد. منتها
اولا نگاه کره جنوبی به کره شمالی فرق داشت، یعنی مثل هند و پاکستان نبود که بگن ما متفاوتیم. اصلا کره‌ها خودشون رو یه ملت میدیدن دیگه، میگفتن حالا شمالی‌ها گرفتار یک رژیم سیاسی متفاوتی شدن، ولی هویت کره جنوبی که در ضدیت با هویت کره شمالی‌ها نیست که. در هند و پاکستان اینطوری بود. این تفاوت مهمی. تفاوت دیگه هم اینه که پولشو از کجا داشت میگرفت. هر دو از آمریکا داشتن میگرفتن، یعنی هر دو داشتن یه بخشی از پول از دولت میگرفتن، یه بخشش هم از خارج، عمدتاً از آمریکا میگرفتن، ولی معماری توزیع این پول خیلی متفاوت بود. تو پاکستان گفتیم پول ارتش میگرفت، تو کره پول میرفت دست دولت. دولت بود که پول میداد به ارتش. یعنی ارتش کره در ساختار اقتصادیش یه شاخه از دولت بود، یه نهاد موازی نبود که از حسابرسی و اینا مستقل باشه، حسابرسی و اینا توش انجام نشه. و این تمایزیه که 20 سال بعد تعیین کننده شد. توی کره وقتی صحبت می‌کردیم، فکر کنم ویدیوی سوممون الان از کره. در کره گفتیم قبلا دیگه که شرکت‌های بزرگ خانوادگی اولش خیلی رانتیه، اینایی وجود داشت، اقتصاد و اینا جلو می‌برن، چایبول‌ها. گفتیم من با الهام از شرکت‌های ژاپنی، این اصلا مدل ژاپنی بود. یه جایی در کره اینا به این نتیجه رسیدن که همکاری و ائتلاف با این نظامی‌ها به نفعشون نیست، در بلند مدت براشون ضرر داره. برمیگردیم به اینکه کی تعیین کننده شد. مال وقتی که بین شرکا اختلاف افتاد، شرکت‌های رانتی این چایبول‌ها و ارتش که با هم داشتن می‌بردن جلو، یه جایی چایبول‌ها احساس کردن که به نظر میرسه که منافع ما دیگه در همکاری با ارتش نیست. در پاکستان همچین اتفاقی نمیتونه بیفته، چون ارتش اصلا منابع مالی دست خودشه، منابع مالی بزرگی دست خودشه. در کره منابع مالی موازی نداشت ارتش که بخواد جبران بکنه. تفاوت دیگه تفاوت دینی ایدئولوژیکه. در کره هم رئیس جمهور تهدید خارجی رو آورد تو، یعنی هر مخالف سیاسی که بود رو میگفتن همدست کمونیستاست و فلان، اینا پتانسیلش هم وجود داشت. قانون امنیت ملی بذارن برای مثلا حذف رقبای سیاسی و این حرفا، و اپوزیسیون و روزنامه‌نگار و رهبران اتحادیه و همه رو با این قانونا بتونن بازداشت کنن و مرز بین مخالف داخلی و دشمن خارجی رو محو کنن و ارتش بشه نگهبان هویت کشور رو. همه این کارا رو کرد، ولی نه روی یک نظام باور هویتی. پارک ایدئولوژی اگه داشت تکنوکراتیک بود، عملگرا بود در مقابل اسلامگرایی پاکستان. و این فقط این نیست که اینا با هم فرق می‌کردن، این خیلی تفاوت مهمیه، چون پیامدهای خیلی اساسی داره. وقتی که یکی میگیم توسعه گراست، مثلا ایدئولوژی توسعه گرا داره یا برنامه‌اش توسعه است و اینا، خب هدفش معلومه چیه و اگر یه مسیری رو داره میره، اگر به این شواهد تجربی نشون بده که داره به اون هدف نمیرسه، خب مسیر رو باید برگرده، باید یه مسیر دیگه بره. یعنی ایدئولوژی توسعه گرا با شواهد تجربی قابل ابطاله. شما ممکنه بگی من میخوام توسعه بدم، در نتیجه فکر میکنم باید با اسلحه حکومت کنم. خب این یه آرگومنتیه دیگه. بعد اینو میشه باطلش کرد، چون من ممکنه که به یه جایی برسیم به شما نشون بدم که ببین شما برای اینکه توسعه بدی، برای اینکه اقتصاد رشد کنه، نیازی نیست با اسلحه حکومت کنی، میشه اقتصاد رشد کنه بدون اسلحه. اون وقت اون ساختمان استدلال شما میریزه، میشه این کارو کرد باش. با ایدئولوژی هویتی نمیشه این کارو کرد. اصلا ایدئولوژی هویتی اصلا شکست‌ها و ناکامی‌ها و این چیزا زمینش نمیزنه، که تاب میاره در مقابل نه فقط شکست، در مقابل همه شواهد تجربی تاب میاره. حتی اگه همه شواهد عینی نشون بده که هند مثلا در این لحظه تاریخی خاص تهدیدی برای ما نیست، ایدئولوژی میگه هست، چون یک روایت متافیزیکی دیگری وجودی بلده، اونو میزنه رو میز و میگه آره درسته که الان اینطور همه فکت و داده شما نشون میده که الان هند تهدید ما نیست، ولی من میگم هست چون اون روایت ایدئولوژیک، و اینو نمیشه ردش کرد. اینو هیچ کارش نمیتونی بکنی. چیزی رو که با شواهد تجربی نتونی رد کنی، اصلا دیگه چطوری میتونی ردش کنی؟ الگوی کلی شبیه ارتش در خلا قدرت رو به دست گرفته، تهدید خارجی رو تبدیل کرده به تهدید داخلی، خودش رو به عنوان ضامن بقا و انسجام و امنیت جا انداخته، اوج کنترل رو داره. حتی نکته جالب اینه در دوران اوج قدرت ارتش کره از پاکستان هم قدرتش بیشتره. ژنرال پارک با فشار آمریکا لباس نظامی رو در بود، کردچلواری شده بود، مادام العمر شد رئیس جمهوری خودشو. یعنی اون قانونی کردنی که میگیم تو پاکستان بود، در کره خیلی عمیق‌تر بود. مسئله انتخابات اصلا از بیخ و بن حل کرد.
و مثل پاکستان تست مرگ رهبر رو هم پاس کردن. معلوم شد که داستان استرانگمن و اینا نیست، سرکوب و کشتار شدیدتر از قبل، صریح‌تر از قبل، خشن‌تر از قبل حکومت نظامی رو اعمال کردن با ساختار قانونی بسته. ما اگه همون لحظه رو نگاه می‌کردیم بعید نبود نتیجه بگیریم که اصلا کره برای اینکه از این وضعیت خارج بشه راهش خیلی سخت‌تره. یعنی که برگردیم اول دهه 80 ممکنه اینطوری فکر کنیم. تازه اگه راه رو بنبست نبینیم فکر میکنیم کره که عمرن، حالا پاکستان شاید بتونه از نظامیاشو بفرسته پادگان. ارتشی که مثل ارتش پاکستان امپراتوری اقتصادی خودش رو نداشت عقب نشست. اگه امپراتوری اقتصادی نداشت چطوری مونده بود؟ با ائتلاف با چایبول ها مونده بود، اون هلدینگ های خانوادگی بزرگ. یعنی از همون 1961 مدل پارک مدل پاکستان نبود. رفته بودن دنبال مدلی که باهاش آشنا بودن، زایباتسوهای ژاپن رو اینجا درست کنن. چند تا خانواده تاجر اینا شدن موتور رشد. خانواده های لی، چونگ، گو، کیم، ما اینا رو به اسمای شرکت‌های بزرگ دیگه، سامسونگ، هیوندای، ال جی، دیو. چایبول‌های کره‌ای مثل اون بنیادهای پاکستانی اینا مخلوق دولت نظامی بودن، ولی توی پاکستان خود ارتش بود که رفته بود در لباس شرکت اومده بود جلو. مدیراش افسرهای بازنشسته بودن، هیئت مدیره زیر نظر وزارت دفاع بود، سودش به جیب طبقه نظامی میرفت. ارتش و بنیاد و همه چی یه نهاد بودن اصلا با دو تا ظاهر مختلف. چایبول ها نه، اینا خانواده های جدا بودن، وابسته به دولت بودن، نظر اقتصادی رانتیر بودن، رانت میگرفتن، ولی هویت سازمانی مستقل داشتن. آرمیچر رو یادتونه تصویرشو گفتم؟ تو پاکستان انگار این سیمپیچ اقتصادی جوش خورده بود به محور ارتش. تو هر دوتاش میچرخید دور ارتش، ولی تو پاکستان اصلا نمیشد جداش کرد. تو کره با اینکه دور محور میدان درست میکرد میچرخوندش، ولی جوش نخورده بود. میچرخید تا یه زمانی چون مجبور بود. یه روزی که محور جایگزینی پیدا کرد تونست جدا بشه. کی پیدا کرد؟ وقتی که این چایبول‌ها یه درآمدی پیدا کردن مستقل از دولت. یه بار دیگه قصهشو گفتیم باز. بعد از شوک نفتی دهه 70 هیوندای اومد تو عربستان و کویت و اینجاها کار کردن. این یعنی یه درآمدی داره که از مسیر دولت رد میشه ولی ربطی به ارتش نداره. اصلا اینطوری نیست که ارتش کره سر خزانه نشسته باشه یا یه خزانه موازی برای خودش راه بندازه. ساختاری که آمریکایی‌ها برای ارتش کره درست کرده بودن معماری نهادیش اینطوری بود که جدا باشه. در پاکستان آمریکا معماری نهادی نکرده بود. اصلا گفتم میراث بریتانیا بود. آمریکا پول میداد تو همون معماری موجود. معماری پول فرق داشت چون معماری نهاد فرق داشت. و هرچی چایبول‌ها بیشتر اومدن توی تجارت جهانی این وضع تشدید شد. اواسط دهه 80 چایبول‌ها شروع کردن تو بازار آمریکا جنس فروختن و حضور در بازارهای جهانی خب شرایطی داشت. استانداردهای بین‌المللی باید رعایت می‌کردن، کیفیت و شفافیت مالی و قوانین آمریکا اروپا. و کم کم چایبول‌ها دو تا ارباب داشتن. یه ارتش بود که منبع وامشون بود و حفاظت نظم داخلی و همه اینا بود. ارباب دیگه اونی بود که جنسا رو داشت می‌خرید، بازار جهانی بود که رشد بلند مدتشون هم منبعش اون بود. بعد از وسط دهه 80 وضع کره هم شروع کرد کم کم عوض شدن. هم جنگ سرد داشت تموم میشد دیگه، کره به عنوان سنگر ضد کمونیسم ارزشی نداشت، یعنی اون حمایت بی قید و شرط آمریکا ممکن بود دیگه وجود نداشته باشه. هم یه توافق پلازا داشت آمریکا، یعنی آقا 5 قدرت بزرگ که اینا یه نوع کشیدن بالا، صادرات ژاپن گرون شد، فضا رو برای کره باز کرد که اینا بیشتر برن توی بازار آمریکا. و همین که المپیک سئول رو اینا می‌خواستن میزبانی بکنن و نمیشد که ریسک شورش و ناآرامی و اینها رو داشته باشن. مخصوصا که دیگه اعتراضات دیگه فقط به نظر میرسید دانشجویی هم نیست، طبقه متوسط شهری اومده، آدمایی که تو خیابون میان و حالا باید سرکوب بشن، اینا سرکوبشون ممکنه آسیب اقتصادی داشته باشه. اینا کار میکنن، کارمند چایبولان، مصرف کننده اینا هستن، یه خورده فضا احساس کردن فرق میکنه. توی این وضعیته که اون سیمپیچ اقتصادی کره فرصت میکنه که خودش از محور ارتش جدا بکنه. چایبول‌ها محور خودشون رو پیدا کرده بودن. محورشون دیگه لازم نبود ارتش باشه، میتونستن بچرخن برای بازار جهانی، دور بازار جهانی بگردن. آرمیچر کره از همین لحظه شروع کرد لرزیدن دیگه. این چیزی بود که در پاکستان نمیشد. شریک که اقتصادی ارتش خود ارتش بود، یعنی اصلا نمیشد شکاف بیفته. شکاف چی بیفته؟ ارتش که از ارتش جدا نمیشه. در کره اینطوری شد که ارتش برگشت تو پادگان، شکاف افتاد تو سیستم، یعنی سیستم خودش به این نتیجه رسید که بهتر فرمون رو عوض کنیم، انتخابات و آزادی مطبوعات و آزادی زندانیای سیاسی و اینا. چرا؟
چون چایبول‌ها به این نتیجه رسیده بودن که هزینه ادامه دادن این وضعیت از هزینه خروج بیشتره. خارج شدن از این وضعیت هم هزینه داره، ولی نه به اندازه ادامه دادن. اونو دیگه نمیشه ادامه داد. و البته همزمان فهمیدن سود تغییر نقش ارتش هم بیشتر از سود ادامه همون مسیره. یعنی هم هزینه کمتری میدن، هم سود بیشتری نصیبشون میشه. این مرحله اول از گذار 3 مرحله‌ای کره بود. شکاف داخل ائتلاف حاکم. بعد دیدن سیستم که باز شد، اینا رشد اقتصادیشون نه تنها کم نشد، زیادم شد. این دومیش بود که باور کردن خودشونم که ما اگر گفتیم اولویتمون توسعه است، به نظر میرسه لازم نیست نظامی باشیم. رشد اقتصادی نیازی به حکومت نظامی نداره. اینطوری دیگه ارتش هم بهانه‌ای نداشت که ادامه بده کار رو و واقعا کنار رفتنش هم کم هزینه میشد. نمیترسیدن الان نظامی‌ها برن کنار ما اقتصادمون فرو میپاشه. نه نخبه ها میترسیدن، نه طبقه متوسط میترسید همه چی بریزه به هم. میگفتن وسط رونق داره تغییر اتفاق میفته، وسط بحران نیست. یعنی ریسک تغییر پایینه. کسی که در حال رشده در گذار چیزی رو برای از دست دادن نمیبینه دیگه. احساس نگرانی نکردن که ما حالا قدرت رو از نظامیا بگیریم رشدمون دچار مشکل میشه. نه واقعا. حتی دیدن که اگه ما قدرت آن رو بگیریم یه چیزی هم به دست میاریم، بازار جهانی به دست میاریم، مشروعیت به دست میاریم، اون ویترینی که برای المپیک کره داریم به دست میاریم. یعنی رشد اقتصادی وقتی دیدن نه تنها کم نشد که زیاد شد، دو طرف معادله براشون جابجا شد. هم بهانه موندن ارتش رو گرفت ازشون، هم هزینه رفتنش رو آورد پایین. یعنی ائتلاف حاکم محاسبش معکوس شد. ادامه دادن گرونتر از کنار کشیدن شد. و اینجاست که معلوم میشه اون داستان دینی ایدئولوژیک چه بلایی سر پاکستان آورده، چه پیامدهایی براشون داشته. ارتش پاکستان هیچ وقت با این فروپاشی توجیهی روبرو نشده. چرا؟ چون همونطوری که گفتیم اصلا روی شواهد تجربی، شواهد اقتصادی سوار نیست روایتش که بخوای با شواهد اقتصادی باهاش بحث کنی زیر سوال ببریش. سوار روایت هویتی ایدئولوژیکه و روایت هویتی هم که خیلی بحث بر نمیداره. که اینطوری شد که کره نه تنها ارتشش برگشت پادگان، که حتی در مرحله سوم از این تغییر 3 مرحله‌ای غیر نظامی‌ها رو حاکم کردن بر نظامی‌ها. یعنی اون شبکه افسرانی که قدرت داشتن و کودتا میکردن و اینا رو منحل کردن. 2 تا رئیس جمهور سابق آوردن نشوندن تو دادگاه، یکیشون حکم اعدام گرفت، یکی 22 سال زندان. خیلی پیام نهادی بود هم به اون نظامیای اون موقع و نظامیای آینده که خیالات بازگشت به قدرت اگه بکنین حواستون باشه یه همچین هزینه‌هایی هم ممکنه براتون داشته باشه ها. این قفل نهادی معکوسه. ارتش میتونه بره برای گرفتن قدرت، ولی هزینه‌ش هم زیاده، ممکنه از فایده‌ش هم بیشتر باشه، چون فایده‌ش هم ممکنه کم باشه. این دیگه آخرین ضربه بود. اون آرمیچه رو کلاً از کار انداخت. سیمپیچ اقتصادی 87 جدا شده بود از محور. سیمپیچ ایدئولوژیک هم با رشد غیر اقتصادی نظامی بی‌اعتبار شده بود. حالا سیمپیچ سیاسی هم با محاکمه کردن فرمانده ها و اینها نشون میداد که هزینه برگشتن واقعا توجیه نداره و اینجا دیگه آرمیچر وایساد. پس دیدیم برخلاف اون چیزی که من فکر میکردم، خروج نظامی‌ها از سیاست کره با فشار اپوزیسیون یا با اعتراضات گسترده نبود. فشار بود، اعتراضات گسترده هم بود، کشتار هم بود، ولی اون چیزی که اینا رو برگردون نهایتاً ائتلاف اقتصادی سیاسی که سیستم رو نگه داشته بود به این نتیجه رسید که خودش هم منافع بلند مدتش دیگه داره به خطر میفته. وقتی که یک بخشی از ائتلاف حاکم منافع خودش رو در تغییر دید، شرایط کره عوض شد. دیگه اون وقت ائتلاف این چایبول‌ها با ارتش ائتلاف دست و پاگیری بود، حیاتی نبود. این لحظه‌ایه که ارتش پاکستان مطلقاً تجربه نکرده که یه شریکی بخواد ازش جدا بشه، چون ارتش پاکستان اصلاً شریک نداره. علی‌رغم اینکه کره و پاکستان خیلی شبیه هم به نظر میرسن، تفاوتاشون دیدیم زیاده که معلوم نمیشه تا وقتی که شروع کنی به پرسیدن یه خرده‌ای سوالهای دقیق تر. بقیه کشورهایی هم که از حکومت نظامی در آمدن قطعا هر کدوم داستان خودشون دارن که ما الان نمیدونیم. در آرژانتین و تا حدی یونان و اینا شکست نظامی خارجی به نظر میرسه کمک کرده به داستان. باز دوباره این الان چیز محدودیه که من الان میدونم. یا
اندونزی و برزیل و اینا بحران اقتصادی نقش کلیدی تری توش داشته. تو اسپانیا نهادهای بین المللی مثلا مؤثرتر بودن. ما وارد اونا نشدیم. ما 2 تا کشوری رو که قبلا خودمونم دربارشون ویدیو کار کرده بودیم برگشتیم بهشون که شبیه ترم به نظر می رسیدن، ولی سرنوشتشون از هم جدا شد، متفاوت شد. و یه درس مهم برامون این شد که قدرت نهاد نظامی در واقع فقط به قدرت خودش بستگی نداره، به رابطش با بقیه هم بستگی داره، با اقتصاد، با ایدئولوژی، با جامعه، با نخبگان. و اگه میخوایم آینده نهاد نظامی دیگری رو مثلا حدس بزنیم، پیش بینی بکنیم، شاید کافی نباشه و حتی خیلی لازم هم نباشه که به این فکر کنی که این نهاد چقدر قویه. شاید سوالای مهمتر اینه که ببینیم شریک اقتصادیش توشه یا بیرونشه، میتونه منافع جداگانه پیدا بکنه یا نه انقدری توشه که اصلا شکاف معنی نداره توی خود نهاده. یا مثلا سوالایی که باید بپرسیم اینه که روایتی که داره روایتش توسعه گراست یا نه روایت توجیهی نهاد هویتیه، ایدئولوژیکه. چون دیدیم اگر هویت ایدئولوژیک باشه نقطه شکست نداره، با شواهد تجربی باطل نمیشه اصلا. خیلی نکته جالبی بود در من وقتی اقتصاد کره بدون نظامیا رشد کرد، اون استدلال ریخت. روایت هویتی که اینطوری نمیریزه که هر چی بشه نمیریزه، نه شکست میندازتش نه ناکامی در رسیدن به توسعه میندازتش، به خاطر اینکه اصلا تاب میاره در مقابل شواهد، تاب میاره چون اصلا رو شواهد سوار نیست. یا سوال دیگه‌ای که باید شاید پرسید اینه که ائتلاف حاکم چقدر منسجمه. یک بخشش هست که یک روزی منافعش رو در تغییر ببینه یا نه منافعشون همسان یک دسته و شکاف از اول بسته است. من فکر میکنم به آینده ایران هم که بخوایم فکر کنیم باید به همین تفاوت‌های ظریف حواسمون باشه، تفاوت‌هایی که در نقطه شروع ممکنه خیلی کوچیک به نظر بیان و کم اهمیت، ولی 10 سال، 20 سال، 30 سال بعدش سرنوشت رو اینطوری که دیدیم میتونن از مسیر دیگری ببرن. این هم از ویدیوهای سری جنگ ما بود. امیدوارم پسندیده باشید و اگر که اشتباهی چیزی توش دیدید همینجا توی یوتیوب کامنت بذارید، حتما میخونیم و یاد میگیریم. مرسی.